سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با مواد غذایی که به باز شدن رگ‌های قلب و روح کمک می‌کنند و همینطور نوشیدنی‌های مفیدی که باعث درمان گرفتگی قلب و رگ‌ها میشن ویدیو رو براتون تهیه کردیم که امیدواریم ویدیو ما رو لایک بکنید، اون رو با دوستان و خویشاوندان خودتون سهیم بشید و همینطور فراموش نکنید از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن کنید. تعداد زیادی از افراد برای کنترل مشکلات قلبی خودشون از دارو استفاده میکنن، اما گاهی متحمل اثرات جانبی بسیار بد میشن. برای جلوگیری از ابتلا به این عوارض با اندکی تغییر در شیوه زندگی و عادت غذایی خودتون میتونید به موفقیت بالایی دست پیدا کنید. اولین گام در این راه مشورت با پزشک متخصصه. پس از مشورت با پزشک و در نظر گرفتن شرایط بدنی و بیماری‌های خاص خودتون میتونید فهرستی از خوراکی‌های زیر رو در برنامه غذایی خودتون قرار بدید. این غذاها میتونن به باز شدن رگ‌ها کمک کنند، زیرا سرشار از آنتی اکسیدان، فیبر و سایر مواد مغذی برای سلامت قلب و عروق هستند. اولین مواد اسفناج هست. اسفناج یکی از بهترین سبزیجات خوراکیه، زیرا ارزون و زودپز بوده و تقریبا همه جا پیدا میشه. علاوه بر این فیبر، آهن، فولیک اسید و پتاسیم رو که هر یک به تنظیم فشار خون و افزایش سلامت قلب کمک میکنه به بدن میرسونن. این بدان معنی نیستش که یک بشقاب کامل اسفناج در هر وعده غذایی بخورید، بلکه میتونید اون رو به غذاهایی که دوست دارید اضافه کنید و یا میتونید نصف سالاد سبزیجات روزانه خودتون رو با اسفناج جایگزین کنید. مواد بعدی ماهی هست. ماهی برای گرفتن بهترین نتیجه از خوردن این مواد مفید پیشنهاد میشه که حداقل 2 بار در هفته اونو مصرف کنید. ماهی‌های روغنی مانند سالمون و ماهی تون دارای اسیدهای چرب امگا 3 بوده و سطح کلسترول خون رو تنظیم میکنن و همچنین ریسک ابتلا به بیماری‌های قلب رو کاهش و به ترمیم آسیب دیدگی‌های رگ‌ها و عروق هم کمک میکنند. مواد بعدی روغن نارگیله. اگرچه بیشتر افراد تصور میکنن که باید از چربی‌های اشباع شده گریزان باشن، اما این چربی‌ها برای یک زندگی سالم مفیدند. روغن نارگیل یکی از بهترین چربی‌های اشباع شده است، زیرا باعث افزایش سلامت عروق قلبی میشه. واضحه که مصرف زیاد این نوع چربی‌ها میتونه باعث ایجاد امراض چاقی و سایر بیماری‌ها بشه. اما افزودن فقط 15 تا 30 میلی گرم روغن نارگیل به رژیم غذایی روزانه خودتون اثر مثبتی در متعادل نگه داشتن سطح کلسترول خونتون انجام دادید. مواد بعدی چای سبز است. چای سبز منبع خوبی از کاتچین است که یک عنصر شیمیایی گیاهیه و میزان کلسترولی که بدن در طول هضم و گوارش کنه کاهش میده. نوشیدن 2 فنجان چای سبز در روز برای این منظور کافیه. علاوه بر اون نوشیدن چای سبز به آرامش روح و جسم شما و نهایتاً سلامت قلبتون کمک میکنه. مواد بعدی کلم بروکلیه. خوراکی عالی است برای سلامت قلب که حاوی ویتامین K است و از این رو در جلوگیری از سفت و سخت شدن رگ‌های قلب جلوگیری میکنه. همچنین دارای فیبره که با تنظیم فشار خون به کاهش فشار رگ‌ها و عروق قلب کمک شایانی میکنه. اون چیزی که باید در نظر داشته باشید اینه که کلم بروکلی رو زیاد نپزید. پختن طولانی کلم بروکلی باعث از بین رفت مواد مغذی این گیاه میشه. برای استفاده بهینه و مفید از خواص اون بهتره برای چند دقیقه اون رو بخار پس کنید. مواد بعدی دارچینه. این ادویه دارای خواص مفید بسیاریه. دارچین اگه روزانه در حدود 5 گرم مصرف بشه میتونه کلسترول بد رو کاهش بده و از انسداد رگ‌های قلب جلوگیری بکنه. دارچین دارای آنتی اکسیدانه که سلامت دستگاه گردش خون رو تضمین میکنه. میتونید اون رو تقریبا به همه چیز از جمله غذاهای در حال پخت، چای و قهوه خودتون اضافه کنید. مواد بعدی مارچوبه است. مارچوبه علاوه بر خوشمزگی خواص مفید فراوانی داره. اثرات اون به عنوان پایین آورنده فشار و کاهش دهنده ریسک لخته شدن خون اثبات شده و همچنین دارای مقادیر زیادی فیبر، انواع ویتامین و سایر مواد مغذیه و میتونه به عنوان یک درمان کننده مفید به کار بره. مواد بعدی دانه کتانه. دانه‌های کتون میتونه فشار خون رو پایین بیاره و التهاب رگ‌های قلب رو کاهش بدن، زیرا دارای اسید آلفا لیلونیکه. حتی یک مقدار کم از دانه کتون میتونه به سالم نگه داشتن رگ‌ها و عروق خونی کمک بکنه.
بنابراین سعی کنید یک قاشق غذاخوری از اون رو به غلات صبحانه خودتون اضافه بکنید. مواد بعدی زردچوبه است. زردچوبه به دلیل طعم و رنگ ویژه و منحصر به فردی که داره شناخته شده و یکی از مواد تشکیل دهنده متداول در ادویه کاری است. مصرف زردچوبه به سلامت قلب کمک کرده. اضافه کردن زردچوبه به رژیم غذایی روزانه خودتون التهاب و تشکیل پلاکت‌های خونی در رگ‌های قلبی خودتون رو کاهش میدید. همچنین ماده رنگی زردچوبه به نام کرکومین میتونه به از بین بردن چربی هایی که در رگ‌ها تنشین میشه کمک شایانی بکنه. مواد بعدی قهوه است. تحقیقات ثابت کرده که نوشیدن یک فنجان قهوه در روز میتونه ریسک ابتلا به بیماری‌های قلبی رو کاهش بده. همچنین آرامش خاطری که پس از نوشیدن یک فنجان قهوه احساس میکنید برای قلبم مفیده. البته باید خاطر نشان کرد که قهوه نوعی ماده محرک و برانگیزان است که نوشیدن زیاد اون ممکنه مضراتی برای سلامتی داشته باشه. پس مهمه که قهوه رو به میزان متعادل میل کنید. مواد بعدی بادام هستند. بادام هم برای قلب مفیده زیرا دارای چربی‌های مفید، ویتامین، پروتئین و فیبر هستند که همگی سلامت قلب، رگ‌ها و عروق قلبی و دستگاه گوارش خون رو افزایش میدن. همینطور شاید تعجب بکنید اما هندوانه دارای آمینو اسیدی به نام سیترولینه که به پایین آوردن فشار خون کمک میکنه و التهاب رگ‌ها و عروق رو کاهش میده و چون بدن رو به تولید اکسید نیتریت وامی داره سلامت قلب و عروق اون رو افزایش میده. همینطور از داروهای گیاهی دیگری میتونید برای باز کردن عروق قلب‌های خودتون استفاده کنید. به عنوان مثال یکی از این گیاهان سیر هست. سیر همراه با زنجبیل و تخم کتان پیشگیری و ناراحتی‌های قلبی رو در شخص کاهش میده. نسخه زیل برای کسانی که دارای مشکلات قلبی هستند توصیه میشه. تعداد 30 حب سیر رو با 5 عدد لیمو ترش تازه همراه با پوست که اندازه آن از گردو بزرگتر نباشه در مخلوط کن ریخته و خمیر کنید. سپس آن را به همراه با 1 لیتر آب با شعله کم به جوش رسانده و خاموش نمایید تا سرد شه. ترکیبات حاصل رو صاف بکنید و بهتره که در یخچال نگهداری بشه. برای صاف کردن میتونید از الک و پارچه حریری که روی اون انداخته شده استفاده بشه. میزان و دوره مصرفش به این شهره. به مدت 40 روز ناشتا به میزان 1 استکان یا 50 سی سی میل کنید. تذکر این که این میزان تهیه شده از دارو حدوداً در 20 روز مصرف میشه که جهت ادامه مصرف و تکمیل دوره 40 روزه میبایست مجدداً دارو به شهر فوق به صورت تازه تهیه و مصرف بشه. مصرف رو در یک دوره 40 روزه به طور کامل ادامه بدید. تکرار دوره انجام این نسخه سالی 1 بار توصیه میشه ولی تکرار آن هر 6 ماه 1 بار واجبه. حتما لیمو ترش باید تازه باشه و به همراه پوست و محتویات آن پس از آن که با چاقو برش زدید درون مخلوط کن بریزید. لیمو ترش هایی که به شکل بیضی و بزرگتر از لیمو ترش های معمولی در بازار عرضه میشن برای این نسخه مورد تایید نمی باشند. توجه داشته باشید که رگ‌ها بی سر و صدا مسدود میشوند. همچنین نسخه دیگری که برای باز کردن رگ‌ها و کمک به گردش خون استفاده میشه سیر و شیر می باشه. این نسخه رو به این ترتیب تهیه می کنید. مواد لازم 3 حب سیر و 1 لیوان شیر معادل 250 میلی گرم. کافیه سیر رو خرد کرده و اون رو با 1 لیوان شیر بجوشانید. اجازه دهید محلول خنک بشه و اون رو قبل از خوابیدن بنوشید. همینطور ترکیب شیر، زردچوبه، عسل یک نوشیدنی فوق‌العاده است که در طب سنتی به آن شیر طلایی گفته میشه. این نوشیدنی حاوی ترکیبات آنتی اکسیدان و ضد التهابی فوق‌العاده است که خدمت زیادی به سلامتی میکنه. اگه به طور مرتب از این شیر طلایی استفاده کنید از تشکیل لخته خون جلوگیری میکنید و گردش خون خودتون رو فعال کرده و در نتیجه چربی ها و توکسین های بدن به خوبی دفع میشن. از طرف دیگه این نوشیدنی به کاهش میزان کلسترول بد و پیشگیری از بروز تصلب شرایین کمک شایانی میکنه. همینطور دستور نوشیدن این داروی گیاهی مفید به شهر زیره. مواد لازم: پودر زردچوبه 1 قاشق چایخوری معادل 5 گرم، 1 قاشق عسل،
معادل 25 گرم و یک لیوان شیر معادل 200 میلی گرم رو با هم مخلوط کنید. پودر زردچوبه رو به یک لیوان شیر گرم اضافه با یک قاشق عسل ترکیب کنید. این نوشیدنی رو 1 یا 2 بار در روز و حداقل 3 مرتبه در هفته میل کنید. نسخه بعدی مربوط به مواد فلفل کاین هست. در این نسخه یک قاشق چایخوری فلفل کاین که معادل 2 گرم هست رو با یک لیوان آب داغ که حدود 250 میلی گرم هست مخلوط کنید. اجازه دهید به مدت چند دقیقه استراحت کند. این نوشیدنی را 2 بار در روز مصرف کنید. می توانید این دوره زمانی رو به مدت 2 هفته برای پاکسازی رگ‌ها در پیش بگیرید. نسخه بعدی مربوط به گیاه زنجبیل هستش. برای تهیه این نسخه یک قاشق چایخوری معادل 5 گرم ریشه رنده شده زنجبیل رو با یک لیوان آب داغ معادل 250 میلی گرم مخلوط کرده و به مدت 5 دقیقه استراحت بدید. محلول رو صاف بکنید و روزانه 3 مرتبه میل کنید. هر روز و به مدت 3 هفته متوالی این کار رو انجام بدید. البته اگه فشار خون بالا دارید با پزشکتان مشورت کنید. مواد بعدی تخم کتان هستش. برای تهیه این نسخه میتونید که 2 قاشق چایخوری تخم کتان رو که معادل 20 گرم هست با یک لیوان آب حدوداً 200 میلی گرم مخلوط کنید و اجازه بدید 1 شب تمام خیس بخورد. روز بعد محلول رو صاف بکنید و اون رو به صورت ناشتا میل بکنید. این کار رو به مدت حداقل 1 ماه به طور روزانه تکرار کنید. دوستان عزیز از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. ویدیو ما رو لایک کنید، اون رو با دوستان خویشاوندان خودتون هم سهیم بشید و همینطور فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.